امشب در 24 تشدید نبرد خیابانی و حملات هوایی اسرائیل علیه حماس. کمیسر حقوق بشر سازمان ملل از خطر وقوع جنایت هولناک در غزه هشدار داده. درخواست عربستان از آمریکا برای خویشتن‌داری در برابر حملات حوثی‌ها. همزمان برخی از مقامات آمریکایی از واکنش ضعیف کاخ سفید به حوثی‌ها شاکی‌اند. سفر یک روزه رئیس جمهوری روسیه به عربستان سعودی و امارات متحده عربی. ولادیمیر پوتین در دیدار با بن سلمان گفته هیچ چیز مانع روابط دوستانه دو کشور نمیشه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام به شما. روز 61 جنگ همزمان با عملیات زمینی در جنوب غزه، ارتش اسرائیل میگه 250 هدف مرتبط با حماس رو در 24 ساعت گذشته بمباران کرده. رسانه‌های فلسطینی میگن ارتش اسرائیل بخشی از اردوگاه آوارگان جبلیه رو در شمال غزه هم هدف حمله هوایی قرار داده. فاینانشال تایمز در گزارشی گفته میزان ویرانی و تخریب در شمال غزه در کمتر از 7 هفته به سطحی نزدیک شده که نظیر اون در طول بمباران چند ساله شهرهای آلمان در جریان جنگ جهانی دوم هم دیده شده بود. در همین حال وزارت بهداشت غزه که تحت کنترل حماسه در آخرین گزارشش میگه از 7 اکتبر تا به حال بیش از 16200 فلسطینی در غزه کشته، نزدیک به 41000 نفر زخمی و هزاران نفر دیگه ناپدید یا زیر آوارها دفن شدند. ولکر ترک، کمیسر عالی حقوق بشر سازمان ملل، میگه وضعیت در غزه آخرالزمانیه. وضعیت فاجعه باری که در نوار غزه در حال رخ دادن کاملا قابل پیش بینی و قابل جلوگیری بود. همکاران من اون رو آخرالزمانی توصیف می‌کنند. در این شرایط خطر ارتکاب جنایات هولناک بالاست. طرف‌های درگیر و کشورهایی که بر اونا نفوذ دارند برای جلوگیری از چنین جنایاتی باید فوراً اقدام کنند. جامعه بین‌المللی باید یک صدا بر آتش‌بس فوری بر اساس حقوق بشر و دلایل بشردوستانه تاکید کند. همکارم بابک اسحاقی از تل آویو به ما پیوسته. بابک، آخرین وضعیت چطوره اونجا روی زمین؟ فرداد بیا از شمال به جنوب اسرائیل یک سفری بکنیم و بگیم که در هر منطقه چه می‌گذرد. در شمال اسرائیل امروز همچنان تبادل آتش بین حزب الله لبنان و ارتش اسرائیل ادامه داشت، اما فرداد همچنان در چارچوب اون قرارداد نانوشته عمل می‌کنند و هیچ کدام از طرفین دنبال شکستن این قرارداد نیستند و حملات در حال حاضر محدود هستش. اما وزیر امنیت اسرائیل یوآف گالانت امروز گفت ما امنیت را به شمال برمیگردانیم و امنیت در آن صورت هستش که حزب الله لبنان طبق قرارداد 1701 سازمان ملل به آن سوی رودخانه لیتانی بره. اگر با سیاست نشد و با دیپلماسی این کار را ما با زور ارتش اسرائیل انجام خواهیم داد. خبرهایی هم از سفر گروهی از فرانسوی ها به لبنان خبر میده که اونها هم در پی همین مسئله هستند. در مرکز اسرائیل امروز آژیر خطر چند باری در مرکز و جنوب اسرائیل به صدا در اومد و موشک‌هایی از سوی نوار غزه به اینجا شلیک شد. این نشان دهنده این هستش که حداقل از جنوب اسرائیل میتونه حماس به گونه‌ای پرتاب موشک به اسرائیل را مدیریت بکنه، آنچه که در شمال نوار غزه کمتر دیده میشه. در کنار اون میرسیم به جنوب و جنگ‌هایی که همانطوری که گفتید به شدت ادامه داره. یکی از پرتنش‌ترین شب‌ها را جنوب نوار غزه و به ویژه منطقه خان یونس دیشب گذرون، در حالی که لحظه‌ای صدای توپخانه و جنگنده‌های اسرائیل قطع نشدند. در حال حاضر ارتش اسرائیل میگوید که در قلب شهر خان یونس حضور داره، اما نباید این را فراموش بکنیم که منطقه خان یونس منطقه بزرگی هستش. اردوگاه پناهندگان خان یونس هست، شهر خان یونس هستش، آبادی‌های دیگری که در اطراف هستند و ارتش اسرائیل به گفته‌ای در یکی از این مناطق در حال حاضر حضور داره و بدون شک در پی رهبر حماس یحیی سنوار هستش. ارتش اسرائیل میگوید که امروز خانه یحیی سنوار را محاصره کرده. البته بدون شک اونجا نیستش، اما یک مسئله سمبولیک هستش که برای اسرائیل بسیار مهم است. در شمال نوار غزه هم در جبالیه و همچنین در زیتون و شجاعیه هنوز نبردهای تن به تن بین ارتش اسرائیل
اسرائیل و حماس ادامه داره. اسکای نیوز هم امروز خبر داد که ابو مازن گفته که به گونه حاضر هستش که وضعیت پس از جنگ را در نوار غزه به عهده بگیره، اما بنیامین نتانیاهو گفته که این اجازه را به آنچه که او حکومت ترور خواند نخواهد داد. ممنونم از همکارم بابک اسحاقی از تل آویو با ما. رویترز میگه ریاض از واشنگتن خواسته برای پاسخ دادن به حملات حوثی‌ها در دریای سرخ خویشتن‌دار باشه. در این گزارش به نقل از 2 منبع اومده که دلیل این درخواست ریاض جلوگیری از سرایت جنگ اسرائیل و حماس به منطقه است. پیشتر پولیتیکو نوشته بود عده‌ای از مقامات دولت آمریکا از واکنش کاخ سفید به حملات حوثی‌ها راضی نیستند. رویترز به نقل از منابعش میگه حوثی‌ها ماه گذشته در مورد این حملات با تهران گفتگو کردند و طرفین موافقت کردند که برای اعمال فشار به قصد خاتمه جنگ در غزه حملات کنترل شده‌ای رو در دریای سرخ انجام بدن. آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست. آرش جالبه نه؟ برای که سعودی‌ها خودشون برای مدت‌ها درگیر نبرد با حوثی‌ها بودن، ولی به نظر میاد الان نگرانن که درگیری با اونها میتونه آتش جنگ رو در منطقه فراتر ببره. بیشتر از اینکه این سعودی‌ها در واقع این مسئله رو به رویترز گفتن، منابعی است که رویترز سعی کرده است از اونها استفاده کنه برای نوشتن این گزارش. چندین منبع که رویترز اونها رو نزدیک به حلقه مقاومت در ایران می‌خواند صحبت کردن با رویترز، گفتن جمهوری اسلامی هم خواهان گسترش جنگ نیست در منطقه، ولی از این فرصت برای گفتگو با حوثی‌ها استفاده کرده است. حوثی‌ها برنامه‌های خودشون برای حملات محدود، این چیزی که رویترز میگوید، در دریای سرخ ارائه دادن به ایران و جمهوری اسلامی هم در پاسخ میگوید که این تصمیمات خود حوثی‌ها مستقلاً گرفتن، جمهوری اسلامی هم هیچ دخالتی در این زمینه ندارد. در کنگره آمریکا امروز من از چندین سناتور جمهوری‌خواه و دموکرات تونستم راجع به گزارش پولیتیکو که روز گذشته منتشر شده بود و گزارش رویترز بپرسم. سناتور ران جانسن از ایالت ویسکانسین به من گفت دولت اوباما و دولت بایدن درگیر یک سراب و خط بصر بودن. فکر می‌کنم با دیپلماسی با جمهوری اسلامی میتونن سیاست آمریکا رو در منطقه پیش ببرن. ایشون گفت این چیزی که الان در خطر هست کل اقتصاد اروپا است که اگر حملات حوثی‌ها ادامه پیدا بکند میتونه بدتر بشود. و بعد از اونم سناتور تام تیلیس از ایالت کارولینای شمالی باهاش صحبت کردم در این زمینه. سناتور تام تیلیس در پاسخ به من چنین گفت: فکر میکنم اگر به برخی از گزارش ها در این هفته نگاهی بیاندازید، ما باید آنها را پاسخگو بسازیم. خوشبختانه ما توانستیم هم پهپادها و هم موشک‌ها را رهگیری کنیم، اما در برخی مواقع ضمن رهگیری آنها در آسمان ما باید آنها را در برابر اقداماتی که انجام میدهند مسئول کنیم. من فکر میکنم که دولت باید موضع محکم‌تری اتخاذ کند، زیرا همه میدانیم که ایران در این حملات دست دارد. و بعد هم با سناتور دموکرات صحبت کردم، ری بن لوهن از ایالت نیو مکزیکو. ایشون در طول یک سال گذشته از مجلس نمایندگان اومد به سنای آمریکا، به نوعی ارتقا گرفت و الان هم در دموکرات ها در بعضی از کمیته های کلیدی ایشون جزء اعضای اصلی است. از آقای بن ری لوهن پرسیدم در مورد گزارش رویترز. ایشون دفاع کرد از دولت بایدن و گفتش خویشتن‌داری پنتاگون در پاسخ دادن به حوثی‌ها باعث می شود که نظم در منطقه باقی بماند. با این حال ایشون گفت هر گروه و هر کشوری که به کشتیرانی بین‌المللی، به خصوص به کشتی‌هایی که آمریکایی‌ها در اونها هستن یا مالک اونها هستن، حمله بکنند با پاسخ نظامی محکم آمریکا روبرو خواهد شد. ممنونم از آرش علایی، خبرنگار ما در کنگره آمریکا. هیشام اوارتانی، دانشجوی فلسطینی ایرلندی آمریکایی که ماه پیش در یک حمله بی‌دلیل در برلینگتون ورمانت مورد اصابت گلوله قرار گرفت، از سینه به پایین فلج شده. اوارتانی 20 ساله در 25 نوامبر در حال پیاده‌روی با دوستان دوران کودکیش بود که مردی با اسلحه به آنها نزدیک شد و به هر 3 نفر شلیک کرد. اوارتانی و 2 دوستش کنان عبدالحمید و تحسین علی احمد زنده موندن، اما اوارتانی ممکنه به دلیل گلوله‌ای که در ستون فقراتش گیر کرده برای دائم فلج بمونه. مرد متهم به تیراندازی به 3 جوان، جیسون جی ایتن 48 سال است که در 3 فقره تلاش برای قتل اظهار بیگناهی کرده. این روایت تحسین علی احمد، یکی از قربانیان
از شبی که شلیک جیسون ایتن زندگی دوست او هیشام عوارتانی رو احتمالاً برای همیشه تغییر داد. اون مرد روی ایوان خونش نشسته بود که ما رو دید و سریع از پله‌ها پایین اومد. اسلحه کشید و اول به دوستم تحسین شلیک کرد. صدای زمین خوردن تحسین رو شنیدم که بعدش داشت جیغ میکشید. این برای من سیگنالی بود تا بدوم. در حال دویدن صدای دیگری شنیدم که صدای شلیک و بعدش زمین خوردن دوستم هشام بود. من از خیابون رد شدم. از رو دیوار حیاط به یه خونه پریدم و پشتش مخفی شدم. بعد از تقریبا 1 دقیقه که داشتم میلرزیدم خودم رو جمع و جور کردم و فکر کردم خب احتمالاً هر دو دوستم مردن و اون مرد ممکنه در تعقیب من باشه. میشل کوئ مدرس زبان فارسی در دانشگاه براون از پراویدنس در ایالت رودآیلند با ماست. خانم کوئ خیلی ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. پیش از هر چیزی به من بگید که کی مطلع شدید از اتفاقی که برای او افتاد؟ ما فکر میکنم اینجا در دانشگاه براون تقریبا همه همزمان آگاه شدیم از قضیه. تقریبا صبح بعد اتفاق، یعنی 26 نوامبر، یه سری گزارشی دیده بودیم توی شبکه‌های اجتماعی که خیلی قابل اعتماد نبوده و یه چند ساعت طول کشید تا توی رسانه‌های رسمی تر منعکس بشه و در اون مدت خیلی نگران بودیم. نمیدونستیم که هشام وضعیت جسمانیش چجوریه. الان در مورد وضعش چه میدونید؟ هشام در چه موقعیتی الان؟ الان خیلی بیشتر از آنچه شما گفتید نمیدونم. فقط میدونم که هشام خیلی قوی هست و این پایداری و استقامتی که از خودش نشون داده هممون رو متعجب کرده. قراره که 1 ماه کامل در بیمارستان بمونه و بعد از اون یه راه طولانی داره برای بهبودیش. یکم از شخصیتش بگید. سر کلاساتون چجور دانشجویی بود؟ بله، سر کلاس یه آدم خیلی شوخ طبعیه. همیشه با همه داره جوک میگه و شوخی میکنه. جاش خیلی خالیه سر کلاس. پشت کارش عالیه. درس خون خیلی کنجکاو هست. همیشه سوال میپرسه. در این حال خیلی به فلسطینی بودنش افتخار میکنه و دوست داره درباره فرهنگ فلسطینی سر کلاس صحبت کنه، مخصوصا غذاهاش. خانم کوئ، بالاخره تاریخ ایالات متحده گره خورده با آزادی بیان و عقیده و معمولا هر بحران بزرگی بین‌المللی از جنگ ویتنام بگیرید تا همین الان این نزاع در خاورمیانه در به خصوص محیط‌های دانشگاهی بسیار با واکنش‌های متفاوت رو به نظر میاد که یک نگرانی جدی وجود داره در مورد به خشونت کشیده شدن بعضی از این اعتراضات. دیروز تعدادی از رؤسای دانشگاه‌های ارشد آمریکا در کنگره آمریکا اتفاقاً تقریبا مثل هر دانشگاه دیگه تو کشور حتما یه حالت فضای سیاسی 2 قطبی شده است و نظرهای مختلفی هست، ولی چون که ما اینجا احساس میکنیم که به یه جامعه آکادمیک تعلق داریم، موفق شدیم تا حد زیادی با هم دیگه محترمانه برخورد کنیم. اما وقتی که به وضعیت تمامی کشور نگاه کنیم میبینیم که وضعیت متفاوت است و هر دفعه که تنش‌ها تو منطقه خاورمیانه بالا بگیرد، همچنان در خود کشور آمریکا این تنش‌ها بالا میگیرد و امکان این که یک اتفاق دیگه مثل این، یک اتفاق نژاد پرستانه بر اساس یهود ستیزی یا اسلام هراسی اتفاق بیفته، این هست که ذهن هممون رو درگیر کرده است.
به خصوص در کلاس شما خب اتفاق بسیار بدی برای یکی از دانشجویان افتاد. الان دانشجویان دیگری که با او هم کلاس هستن اگر با شما صحبت میکنن چه میگن؟ چقدر نگرانن؟ در مورد هشام چه میگن به شما؟ بله، حالمون واقعا خرابه اینجا. نمیدونیم چی کار کنیم. قرار بود که هشام پیش ما باشه برای این 2 هفته آخر کلاس ها و چی بگم، تو شوک هستیم و هنوز نمیدونیم که چجوری باید ادامه بدیم. ولی وقتی که میبینیم که هشام چقدر قوی هست، به ما برای ما الهام بخش هست که ما هم ادامه بدیم. بی‌نهایت ممنونم از شما. میشل کوهای، مدرس زبان فارسی در دانشگاه براون از پروویدنس در ایالت رودآیلند. تشکر میکنم. ولادیمیر پوتین رئیس جمهوری روسیه در سفری 1 روزه با رهبران امارات و عربستان سعودی دیدار کرده. جنگ حماس و اسرائیل و قیمت نفت مهمترین محور گفتگوهای رهبران روسیه، امارات متحده عربی و عربستان سعودی بوده. کرملین گفته پوتین درباره جنگ روسیه با اوکراین هم در این سفر صحبت میکنه. ولادیمیر پوتین در دیدار با ولیعهد عربستان گفته روسیه و عربستان سعودی در همه زمینه‌ها روابط خوبی دارند و هیچ چیزی نمیتونه به گفته او مانع توسعه روابط دوستانه بین 2 کشور بشه. آقای پوتین قرار فردا میزبان رئیس جمهوری ایران در کرملین باشه. همانطور که قبلا گفتم هیچ چیزی نمیتونه مانع توسعه روابط دوستانه ما بشه. البته در 7 سال گذشته روابط ما توسعه پیدا کرده و به سطحی رسیده که هرگز پیش از این نبوده و این در نتیجه سیاست‌های شما در عربستان سعودی به دست اومده. ما روابط پایدار خوبی در سیاست، اقتصاد و حوزه‌های بشردوستانه داریم. البته برای ما مهمه که اطلاعات و نظراتمون رو درباره اتفاقاتی که در منطقه میفته به اشتراک بگذاریم. حسن هاشمیان، تحلیلگر جهان عرب از واشنگتن با ما. آقای هاشمیان، سفر ولادیمیر پوتین به امارات متحده عربی و عربستان در زمانیه که ایالات متحده و به خصوص متحدان اروپاییش در تلاشن پوتین رو به شدت منزوی بکنن، او رو جنایتکاری جنگی میخونن. چقدر به نظرتون این فرش قرمز پهن کردن در ابوظبی و ریاض میتونه برای آمریکایی ها سنگین تموم بشه؟ این سفر رو نمیشه بر علیه ایالات متحده یا سیاست ایالات متحده از نظر سعودی یا اماراتی دانست، ولی خب به هر حال آقای پوتین بهره برداری های خودش رو انجام خواهد داد و استقبال بی‌نظیری هم که ازش شده و معمولا ما استقبال هایی که از رؤسا صورت میگیره در این 2 کشور رو دنبال میکنیم. این استقبال خارج از اون قواعدی است که قبلا میشناختیم. مثلا در امارات جنگنده ها با دود خودشون پرچم روسیه رو در آسمان ابوظبی به تصویر کشیدن. این یک معنای بسیار بسیار خاصی داره. استقبال خیلی باشکوهی از آقای پوتین صورت گرفته و با توجه به اینکه آقای پوتین الان تحت تعقیب دادگاه‌های بین‌المللی هم هستش، ولی این پیام رو میخواد برسونه که امارات و سعودی در پی یک توازن بسیار محکم در سیاست‌های خودشونه و این قضیه که الان با روسیه به این شکل دارن مطرح میکنن در واقع از یک زمان خیلی دوری آغاز شده. می‌بینید که اولین سفر آقای پوتین در این دوره جدید در سال 2019 صورت گرفت و این یعنی که بعد از اون بحرانی که ابتدا در قضیه قاشقچی رخ داد و سپس در قضیه یمن و انتقاداتی که احزاب مختلف یا گروه‌های مختلف در ایالات متحده از سعودی و امارات در جنگ یمن راه انداختن. در واقع روسیه یک کشوری است که هیچ گونه انتقادی در این زمینه بر علیه این کشورها نداره و به شکلی امدادرسان اونهاست و در صحنه بین‌المللی هم میتونه به اونها کمک کنه. لذا از این رو ما میبینیم که این تلاش که سعی میکنه یک توازن خیلی مهم در سیاست خارجی این کشورها ایجاد کنه. برای سعودی ها و اماراتی ها چه منفعتی داشته این سفر؟
خب علاوه بر منافع اقتصادی که وجود داره، طبیعتاً اونجا یک بحثی که الان خیلی مهمه این که اگر اسرائیل به کشورهای عربی توجه نمیکنه یا درخواست‌هایی که در مورد غزه است در واقع به اونها بی‌تفاوته، ولی نمیتونه نسبت به درخواست‌هایی که روسیه میکنن یا چین به عنوان اعضای دائم شورای امنیت انجام میدن اسرائیل بی‌تفاوت باشه. و الان خبرهای هم از اسرائیل میاد که قرار است که دولت اسرائیل با هم چین و هم روسیه در این زمینه نشست‌هایی داشته باشه. ضمن اینکه اون پروژه های عظیم اقتصادی که در دو کشور امارات و سعودی داره اجرا میشه در واقع یک بخش بزرگش به روسیه داده شده و بنابراین میتونه یک نوع توازن اقتصادی خیلی مهم ایجاد کنه. یک شورای خیلی بزرگی از تجار و در واقع بازرگران هر دو کشور رو ایجاد کردن و یک مرکز تجاری بسیار مهمی رو با حجم بسیار بالایی از پول بین این کشورها و از یک طرف و روسیه از طرف دیگه صورت گرفته. این یک در واقع چند جانبه گرایی خیلی مهمیه که نه فقط نتایج اقتصادی میتونه برای این کشورها داشته باشه، نتایج سیاسی هم در پی خواهد داشت. ضمن اینکه باید اشاره کرد که ثبات قیمت نفت در سالهای اخیر نتیجه همکاری این کشورها با روسیه در اوپک پلاس که تونستن در واقع قضیه این نفت رو بر اساس تقاضا و در واقع مصرفی که صورت میگیره با قیمتی که وجود داره متعادل کنن و اجازه ندادن که قیمت نفت اونطور که قبلا مطرح میشد پایین بیاد. ممنونم از شما حسن هاشمیان، تحلیلگر جهان عرب از واشنگتن. در روز پایانی هفته اول کاپ 28 یا کاپ 28 بالاترین مقام اجرایی سازمان ملل در امور آب و هوا از دولت‌ها خواسته در طرح و برنامه‌هاشون برای مقابله با مشکلات اقلیمی بلند پروازتر باشند. سایمون استیل گفته دولت‌ها برای به نتیجه رسیدن نشست و رسیدن به توافق پایانی از بازی برد و باخت سیاسی خودداری کنند. در همین حال جان کری فرستاده آمریکا میگه این اجلاس نشستی متفاوت با دیگر نشست‌های اقلیمی و مذاکره کنندگان فوریت بحران اقلیمی رو درک میکنند. بردیا افشین از محل برگزاری نشست و در پایان هفته اول گزارش میده. پس از یک هفته پرهیاهو در این نشست اقلیمی که شلوغ‌ترین نشست اقلیمی طی تاریخش، تاریخ 3 دهه‌اش بوده، اعضای هیئت‌های مذاکره کننده به خونه‌شون رفتن. برای همین اینجا خیلی خلوت‌تر از همیشه است. اونها بعد از یک استراحت یک روزه برمیگردن اینجا، مذاکراتی رو از سر میگیرن که فشرده‌تر خواهد بود و در سطوحی بالاتر برگزار میشه، در سطوح وزرا. سنت نشست‌های اقلیمی این رو میرسونه که این نشست‌های هفته دوم میتونه فشرده‌تر باشه، پشت سر هم باشه، بسیار طولانی، گاهی شبانه روزی و گاهی هم فرسایشی. برای همینجا در همین راهروها بسیاری از اعضای هیئت‌ها ممکنه بخوابن، چرا که اونها تلاش میکنن بر سر اجماع، بر سر مسائلی مختلف که گاهی اوقات یک کلمه، یک عبارت، یک ترکیب این وسط میتونه مانع اون اجماع بشه. و همه میدونن در نشست اقلیمی دبی یک عبارت محل مناقشه خواهد بود، عبارتی که در نسخه دوم پیشنویس معاهده پایانی گنجونده شده و اون حذف تدریجی سوخت‌های فسیلیه. حذف تدریجی سوخت‌های فسیلی چیزی است که دانشمندان متخصصین ازش حمایت میکنند، سازمان ملل متحد ازش دفاع میکنه و خیلی ها چون اتحادیه اروپا اون رو پذیرفتن. تو همین روز آخر هفته اول نشست، جان کری فرستاده ویژه رئیس جمهور آمریکا در امور اقلیمی، او هم از این رو تایید کرد که ایالات متحده از این موضوع دفاع میکنه و میخواد که حذف تدریجی سوخت‌های فسیلی در معاهده پایانی باشه، اما اعتراف کرد که بر سر اون موانعی سخت وجود داره. بر همین مذاکرات هفته دوم بسیار فشرده خواهد بود، اما جان کری ذکر نکرد که این موانع چه میتونن باشن، چه کشورهایی میتونن باشن. اما اینجا بر کسی پوشیده نیست که اونها کشورهایی هستند که عمدتاً از سوخت‌های فسیلی استفاده میکنن مثل هند و کشورهایی که دارنده سوخت‌های فسیلی نفت و گازن مثل عربستان سعودی. اما اگر این عبارت مهم گنجونده نشه در اون معاهده پایانی، عبارت حذف سوخت‌های فسیلی به شکل تدریجی، آیا نشست کاپ 28 اینجا موفق بوده یا خیر؟
جواب جان کری اینه که طی هفته اول این نشست نشون داده که نشستی موفق، دستاوردهای بسیاری داره و او در نشست خبریش از خیلی از این دستاوردها ذکر کرد. و کسی هم چون جیمز کی که بالا رتبه ترین دانشمند اقلیمی سازمان ملل متحده، او هم گفتش که امیدواره که این نشست دستاوردهای بسیاری داشته باشه. شاید مثل نشست اقلیمی پاریس، مثل نشست اقلیمی گلاسگو نقطه عطف نباشه و مثل نشست‌های پیشین آنچنان خبرساز نباشه، اما مذاکراتی فشرده در پیشه که ازش ممکنه نتایجی عملگرایانه در بیاد. همکارم بردی افشین بود از دبی. یادآوری کنم که در بخش بعدی برنامه 24 هم مفصل به این موضوع میپردازیم. سازمان عفو بین‌الملل در گزارش تازه‌اش گفته نیروهای امنیتی جمهوری اسلامی برای سرکوب اعتراضات زن زندگی آزادی از تجاوز و خشونت جنسی استفاده کردند. در گزارش اومده که انواع خشونت‌های جنسی، معادل شکنجه و سایر رفتارهای بیرحمانه، غیر انسانی و تحقیرآمیز برای ارعاب و مجازات معترضان مسالمت‌جو استفاده شده. عفو بین‌الملل گفته محققانش برای تهیه این گزارش روایت دردناک 45 نفر از معترضان آسیب دیده شامل 26 مرد، 12 زن و 7 کودک رو شنیدن. در بیانیه مطبوعاتی این سازمان اومده که بیشتر آسیب دیده ها بعد از آزادی طرح شکایت نکردند، چون معتقدند قوه قضاییه نه برای جبران خسارت که ابزاری برای سرکوبه. رها بحرینی، حقوقدان و پژوهشگر عفو بین‌الملل در امور ایران از لندن به ما پیوسته. خانم بحرینی، چه نکاتی در این گزارش بیشتر از همه براتون شوکه آور بود؟ با سلام به شما و همه بینندگان عزیز. این گزارش عفو بین‌الملل سراسر تکان دهنده و هولناک و مبتنی بر روایت 45 معترض آسیب دیده است که به فجیع‌ترین شکل مورد شکنجه‌های جنسی قرار گرفتند. در 16 مورد تجاوز قرار گرفتند. از این 16 قربانی تجاوز 6 نفر از اونها به صورت گروهی مورد تجاوز ماموران قرار گرفتند و گاهی برای چندین بار، و باقی 29 نفر هم با سایر اشکال خشونت جنسی روبرو بودن که لیست کردن اونها فقط در این برنامه هم نفسگیره، ولی از اونجا که معترضان میخوان که این آسیب هایی که بر اونها رفته مورد توجه عمومی قرار بگیره و در شرایطی که تنها هستن و مجبور به سکوت شدن این اطلاع رسانی براشون مهمه، من کوتاه بهش اشاره میکنم. اشکال خشونت جنسی که بغیر از تجاوز به ما گزارش دادن، دست زدن به سینه اندام جنسی و باسن فرو کردن سوزن در بیضه های مردانه، گذاشتن یخ روی بیضه های مردان به مدت طولانی، برهنه نگه داشتن زنان و مردان برای مدت ها در دمای سرد یا حتی در مقابل دوربین، شوک الکتریکی وارد کردن به بیضه های مردان، زنان رو از موهاشون کشیدن و تهدید دائم معترضان به تجاوز به خودشون یا بستگانشون. در همه موارد هم این شکنجه های جنسی با انواع دیگر شکنجه ها همراه بودن که در فصل 6 گزارش بهش مفصلا پرداخته شده. یکی از تکون دهنده ترین اونها، البته در کنار شکنجه های فیزیکی که همه تکون دهنده هستن، تجویز قرص های ناشناس یا تزریق آمپول در یک مورد که معترضانی که بهشون تجاوز شده بود یا خشونت‌های دیگه دیده بودن رو سردرگم و گیج کرده، گاهی اوقات باعث شده که درد بیشتر تجربه کنن، گاهی اوقات منگشون کرده و بسیاری حتی بعد از آزادی از زندان هم گفتن که علائم سم‌زدایی رو داشتن تجربه می‌کردن. یک نکته مهم دیگه در این گزارش که برجسته میشه اینه که بازجویان از مسئولیت مطلق برخوردار بودن و این دستگاه شکنجه با همدستی دادستان‌ها و قضات هم کارش رو پیش برده. در رابطه با بازجویان، مثلا یک معترضی که مورد تجاوز گروهی قرار گرفته در یک بازداشتگاه سپاه پاسداران به ما گفت که بازجوها بهش میگفتن موقع تجاوز که خدای تو اینجا آنتن نمیده، ما خدای تو هستیم، که نشون میده تا چه اندازه از مسئولیت برخوردارن. یا مرتباً بازجویانی که تجاوز میکردن به زنان به خصوص گفتن که شما وقتی اعتراض کردین حجاب خودتون رو برداشتین، یعنی منظورتون این بوده که همین رو میخواین، یعنی همین تجاوز رو میخواین. و این نشون میده تا چه اندازه ماموران مطمئن بودن که برای این جنایت ها از هیچ پیگرد قضایی قرار نیست، با هیچ پیگرد قضایی قرار نیست روبرو بشن و نشدن هم، چون ما در گزارش مفصلا مستند کردیم در فصل 10 که دادستان ها از بازداشتگاه ها در اوج سرکوب بازدید میکردن، شواهد مشهود شکنجه رو بر بدن بازداشت شدگان میدن. خیلی از بازداشت شدگان توضیح دادن که تقریبا همه کسانی که کنارشون بودن بعد
بدنهای زخمی داشتن، آثار شوک الکتریکی رو بدنشون بود، خونین بودن، دنده، دست و پاشون شکسته بود و دادستانی‌ها هیچ توجهی نکردن و بعدتر در ماه‌های بعد هم مشارکتشون در دستگاه شکنجه رو افزایش دادن با استناد به اعترافات گرفته شده تحت شکنجه برای صدور احکام زندان، شلاق و احکام اعدام. ممنونم از شما رها بحرینی، حقوقدان و پژوهشگر عفو بین‌الملل در امور ایران از لندن. سید سلمان سامانی قائم مقام وزیر کشور در کابینه روحانی که در تورنتو کانادا زندگی میکنه اولین نفر از کسانی که در فهرست اخراج از این کشور به دلیل تحریم ها قرار گرفته. دولت لیبرال کانادا که 8 سال پیش با وعده از سرگیری روابط دیپلماتیک با جمهوری اسلامی روی کار اومد، حالا مقامات ارشد وابسته به جمهوری اسلامی را از این کشور اخراج میکنه. بعد از تحریم‌های گسترده علیه نیروهای ارشد سپاه پاسداران و عوامل سرکوب جمهوری اسلامی که پارسال و در پی اعتراضات سراسری در کانادا وضع شد، در ایران در کانادا وضع شد، حالا افرادی که این تحریم‌ها بر اونها تاثیرگذار بوده به تدریج از این کشور اخراج میشن. مهسا مرتضوی از تورنتو کانادا با ما همراه شده. مهسا، بیشتر به ما بگو درباره روند اخراج این عوامل جمهوری اسلامی. فردا، سلمان سامانی اولین نامی هست که منتشر شده از لیست 9 نفره کسانی که در انتظار دادگاهشون هستن تا وضعیت اقامتیشون در کانادا بازنگری بشه. این فرد همونطور که خودت گفتی قائم مقام وزارت کشور بوده در امور مجلس و علاوه بر اون سخنگوی وزارت کشور بوده و سمت‌های بسیار زیادی داشته، اون هم در کابینه روحانی در زمانی که در سرکوب آبان 98 سرکوب خونین آبان 98 رحمانی فاضلی در اون دوره وزیر کشور بود. همون وزیر کشوری که برای اینکه یادآوری بکنیم که ازش پرسیدن که چرا برای سرکوب به سرها شلیک کردید، گفت فقط به سر شلیک نکردیم، به کمر و پا هم شلیک کردیم. او در همون دوره در واقع قائم مقام وزارت کشور بود، مدرک دندانپزشکی داره، مدرک حقوق داره و در کانادا زندگی میکنه. نامش رو در واقع اداره مرزبانی کانادا منتشر نکرده به دلیل حفظ حریم شخصی، اما بر اساس تاریخ تولدش و سمتش که منتشر شده بود، گلوبال نیوز به این نتیجه رسیده که این فرد همون فردی که ما میتونیم انتظار داشته باشیم. طبیعتاً بعد از اینکه رحمانی فضلی در لیست تحریم‌های کانادا قرار گرفته، قائم مقامش هم میتونه تأثیر بگیره از این تحریم‌هایی که به دلیل در واقع سرکوب و نقض سیستماتیک حقوق بشر بر مقامات ایرانی وضع شده از سال گذشته. در چندین دوره تحریم‌ها که در کانادا وضع شده شامل حال این افراد هم شده. اما دیروز در حاشیه یک مراسمی که در اتاوا برگزار می‌شد با معاون رهبر حزب محافظه‌کار دیداری داشتم. از او سوال کردم با توجه به اینکه حزب لیبرال کانادا که روی کار هست مدت هاست سعی می‌کنه تا عوامل رژیم جمهوری اسلامی رو اخراج بکنه، حداقل قول زبانیش رو داده، آیا احزاب دیگر از جمله حزب محافظه‌کار از عملکرد دولت راضی هستند یا خیر؟ در پاسخ من به چند نکته اشاره کرد که اگر موافق باشی اون تیکه مصاحبه رو با هم ببینیم و بعد من دوباره با شما همراه خواهم شد. نه، البته کافی نیست. تا زمانی که تک تک عوامل رژیم از این کشور خارج نشن کافی نیست. 700، 800، 900 یا 9000 نفر، هر تعدادی که باشن. وظیفه ما به عنوان نمایندگان پارلمان کانادا اینه که کانادایی ها رو ایمن نگه داریم و اطمینان حاصل کنیم که آخرین نفر هر فردی که با وحشیانه ترین رژیم جهان که اکنون در حال خرابکاری در بسیاری از کشورهاست ارتباط داره از جوامع کانادایی بیرون رفته و این کشور رو به پناهگاه امنی برای خودشون تبدیل نمی‌کنن. آیا ارزیابی شما این هستش که اقدامی که داره انجام میشه در واقع پاسخی است از طرف دولت کانادا به خواسته های مردم که بعد از انقلاب مهسا ژینا امینی بارها به گوش دولت کانادا رسوندند؟ اگه اقدامی که میکنن فقط همین باشه، ما با مشکل بزرگی روبرو هستیم. اقدامی که باید انجام بشه اینه که سپاه رو از فعالیت، جمع‌آوری پول و جذب نیرو در خاک کانادا منع کنیم. ما باید روش‌های مهاجرتی خود در این کشور رو که به فعالان رژیم اجازه میده به اینجا بیان و با اطمینان پولشویی کنن رو متوقف کنیم. شما در مورد تحریم سپاه صحبت می‌کنید و همچنین ممنوع کردن اون. این دو با هم چه تفاوتی دارند؟ ممنوع کردن اونها، خارج کردن اونها از کانادا، جلوگیری از سازماندهی اونها، اطمینان از اینکه دولت کانادا تمام ابزارهای مورد نیاز برای مسدود کردن دارایی
کاپی‌های اونها و توزیع مجدد اون بین قربانیان ترورهایشان را در اختیار داره. همچنان با مهسا مرتضوی هستیم. مهسا، به نظر میاد دست کم در عمل خیلی از اقداماتی رو که دولت لیبرال کانادا وعده داده بود داره خب تا اندازه زیادی انجام میده که تقریبا اینا همون خواستای حزب اپوزیسیون هم در کانادا. از چه انتظار بیشتری میشه داشت از دولت فعلی؟ درسته فردا، همونطور که خودت اشاره کردی در سال 2015 وقتی جاستین ترودو کمپین‌های انتخاباتیش رو انجام میداد قول داده بود که با رژیم جمهوری اسلامی روابطش رو از سر بگیره. حالا داره عوامل جمهوری اسلامی رو از خاک کانادا اخراج میکنه. یک تغییر بسیار بزرگ در رویکرد حزب لیبرال هست. به نظر میاد که در طول سال گذشته با توجه به تجمع‌هایی که در این شهر انجام شده، از جمله 50,000 نفر در تورنتو، در سراسر کانادا نه فقط در تورنتو تجمع‌های بیشماری انجام شد، پافشاری حزب محافظه‌کار و دیگر فعالان حقوق بشر، فعالان سیاسی در کشور کانادا، به نظر میرسه که حزب لیبرال کانادا هم همراستا شده با این اقدامات و حالا این اولین گام معنادار رو هم برداشته و باید منتظر این باشیم که تعداد اسامی بیشتری رو بشنویم، چون همونطوری هم که در گزارش گلوبال نیوز دیده بودیم تقریبا 700 نفر از عوامل جمهوری اسلامی در کانادا شناسایی شدن. حالا اینکه اون 700 نفر همه کسانی هستن که شامل این تحریم ها میشن یا خیر باید ببینیم و اون 141 نفر که به صورت خاص در مورد همین تحریم ها دارن بررسی میشن و 9 نفرشون در مرحله اجرای دادگاه قرار گرفتن، احتمالاً باید منتظر باشیم تا این 9 نفر حالا به صدها نفر برسه. ممنونم از تو مهسا مرتضوی، خبرنگار ما در کانادا. امیرحسین مقصودلو ملقب به تتلو، خواننده سبک رپ و آرنبی، در مرز بازرگان به ایران تحویل داده شده و به محض ورود با دستور قضایی بازداشت شد. او از چند سال پیش در استانبول ترکیه زندگی می‌کرد و چندین بار پیش از این سابقه بازداشت داشت. در مورد علت دستگیری او هم روایت‌های متفاوتی مطرح شده. خبرگزاری میزان وابسته به قوه قضاییه علت دستگیریش رو اقدامات گسترده این خواننده در جهت ترویج فساد و فحشا بین جوانان و نوجوانان عنوان کرده. به گفته این خبرگزاری شکایت‌های متعددی در مراجع قضایی از سوی افراد زیر 18 سال و خانواده‌هاشون علیه تتلو ثبت شده. اما پیش از این خبرگزاری تسنیم نوشته بود این خواننده به دلیل شکایت کنسولگری ایران در استانبول به دلیل فحاشی از سوی پلیس ترکیه دستگیر شده. همکارم ماهرخ غلامحسین پور اینجا در استودیو با ماست. واکنش‌ها بسیار زیاد بوده به رفتن او به ایران. بله فرداد، بی تردید میشه گفت که آقای تتلو یکی از جنجالی ترین و پرحاشیه ترین ایرانی های مقیم پلتفرم های اجتماعی است. به همون نسبت هم خب ما با واکنش های خیلی گسترده ای مواجه شدیم، چه موافقانش چه مخالفانش. من بررسی کردم این واکنش ها را. اگه بخوام خیلی خلاصه بهت بگم، میشه تو 2 تا طیف متفاوت و مقابل هم این واکنش ها رو تقسیم بندی کرد. یه عده که موافق دستگیری و برخورد قضایی با آقای تتلو هستند، عمدتاً کنشگران مدنی و فعالان حقوق زنان هستند که به دلیل به هر حال اظهار نظرهایی که آقای تتلو در مورد مراوداتش با زنان یا شیوه ارتباط با زنان داشته و ویدیوهایی که در این مورد منتشر کرده، چه در مورد تجربه های شخصی، چه در مورد اظهار نظرهاش در مورد مسائل اجتماعی مثل همین انقلاب مهسا، اینا خشم آقای تتلو رو به هر حال به دل گرفتن و درخواست دارن که باهاش برخورد بشه. کما اینکه دیدیم که ماه گذشته هم کنسرت آقای تتلو در آلمان به دلیل همین کارزاری که شماری از این فعالان و کنشگران ساکن آلمان بر علیه برگزاری این کنسرت برگزار کرده بودن لغو شد. گرچه مستقیم و واضح و رسمی گفته نشد که به این دلیل لغو شده و یه عده هم گفتن که به دلیل اینکه ویزا ندادن به بعضی از اعضای گروه آقای مقصودلو این کنسرت لغو شده. خب از طرف دیگه هم نمیشه انکار کرد که ایشون یه طیف طرفداری هم داره بین جوانان ایرانی که اونها هم طبیعتاً واکنش نشون دادن و ناراحت بودن از این دستگیری ها. درست قبل از اینکه اینو از طریق مرز بازرگان بخوان به ایران منتقل بکنن، چند روزی بود که خودش در شبکه‌های اجتماعی تصاویری نشون میداد، منتشر میکرد که رفت فرودگاه داره سعی میکنه بره ایران. چه میدونیم در مورد دلیل و نحوه رفتن و بازداشت او؟ فرداد، 2 دلیل مشخص هست، یعنی رسانه‌های ایرانی 2 دلیل مشخص رو مطرح کردن. دلیل
اولیه و ابتدایی که خبرگزاری تسنیم و شماری از خبرگزاری‌ها روش تاکید کردن در ابتدا این بوده که ایشون مراجعه کرده به دلیل اینکه منقضی شده گذرنامه‌اش، مراجعه کرده به کنسولگری ایران در استانبول. بعد به دلیل درگیری که اونجا پیش اومده، گفته شده با دربان اونجا یا یکی از اعضای کارکنان کنسولگری ایران درگیر شده، کنسولگری ایران به دلیل توهین از آقای تتلو شکایت کرده و در واقع درخواست کرده که این مسترد بشه ایران یا باش برخورد قضایی بشه. اما خبرگزاری‌های مختلف چیزهای مختلفی نوشتن. مثلا فارس نوشته که ایشون شاکی خصوصی داشته. باز جای دیگه خبرگزاری تسنیم ایشون رو متهم به فساد و فحشا کرده. اما اگر بخوام بگم رسمی ترین اظهار نظر رو خبرگزاری میزان کرده، به دلیل اینکه خب میزان خبرگزاری قوه قضاییه هم هست، احتمالاً دلیل دستگیری ایشون رو صایب‌تر میدونه و نزدیکتر هست به سیستم قضا. در ابتدا مدیر مسئول میزان تو صفحه شخصیش تو پلتفرم ایکس اومده بود، نوشته بود که به دلیل آزار و اذیت نوجوانان آقای تتلو دستگیر شده. بعد هم خود خبرگزاری میزان امروز در یک مطلب مفصلی که در این باره منتشر کرده گفته که ایشون دستگیر شده، از طریق پلیس ترکیه مسترد شده از مرز بازرگان، بلافاصله به محض ورودش به ایران، به خاک ایران، از طریق ضابط قضایی دستگیر شده. یک مقام و مرجع قضایی استان آذربایجان غربی گفته که ما ایشون رو تفهیم اتهام کردیم و پروندهش رو برای رسیدگی به ضابط قضایی این استان تحویل دادیم. خود خبرگزاری میزان اومده گسترش فساد و فحشا نوشته، گفته به دلیلی که ایشون شاکی خصوصی داشته، تعدادی کودک و نوجوان زیر 18 سال و خانواده هاشون علیه آقای تتلو شکایت کردن و حتی گفته که اینقدر اغراق کرده و زیاده روی کرده در کارهای غیر اخلاقی که انجام داده که هیچ کدوم از پلتفرم‌های اجتماعی به ایشون اجازه نمیدن که شخصا صفحات اجتماعیش رو اداره بکنه، که البته من نمیدونم این اظهار نظر درسته یا نه. خودم مراجعه کردم به اینستاگرام و برخی از پلتفرم‌های اجتماعی دیدم صفحه دارن، حتی توی اینستاگرام صفحه‌ای است که با 600,000 به هر حال فالوور، نمیدونم خود ایشون داره کنترل صفحه اصلیشو بستن دیگه، باز میکنن دوباره میبندن، بعضیشون طرفدارانش هستن داره، ولی چندین بار به مشکل خورده بوده با شبکه‌های اجتماعی. نمیدونم وقت دارم یه بخش دیگه ای از اظهار نظر کاربران اجتماعی برمیگرده به برخورد دوگانه جمهوری اسلامی با موضوع مقصودلو. یه عده اشاره زیادی شده به دیدار جنجالیش با ابراهیم رئیسی در سال 1396 و اینکه عضو کارزار انتخاباتی آقای رئیسی شده، در واقع کاندیدای ریاست جمهوری شده، به اجراش روی ناو نیروی دریایی و حمایت از برنامه هسته ایران اشاره کردن و گفتن که چجوری بوده که این همه به اصطلاح این مورد توجه بوده ولی در این حال مجوز کنسرت براش صادر نشده. یک چیز مشخصه که چهره بسیار جنجالی و جنجالاش هم پایانی نداره. ممنونم از تو ماهرخ غلامحسین‌پور، همکارم اینجا در استودیو با ما. مگر در 2 هفته گذشته در کما بوده باشید، احتمالاً بخشایی از ترانه برادران لیلا اثر جدید ساسان حیدری معروف به ساسی رو شنیدید. ساعتی پیش موزیک ویدئوی کامل این ترانه هم پخش شد. در همین مدت کوتاه این ترانه کلی واکنش و جنجال به پا کرده. ترانه‌ای که به نظر بسیاری از ارزش‌های جمهوری اسلامی به سخره گرفته شده. کاش یه دونه سکسی بیاد 85 باشم. بگو آمین یا رب العالمین، بگو آمین یا رب العالمین. صبا آلاله روان تحلیلگر سیاسی و اجتماعی از ترکیه با ماست. خانم آلاله، تقریبا بسیار از کارهای به خصوص سالهای اخیر ساسی جریان ساز بوده، جریان فرهنگی درست کرده در ایران. چه چیزی کارهای او رو اینقدر ویژه میکنه به نظرتون؟ خب
از ابتدا من از اینجا بگم ما همیشه برای در فرآیند رشد خودمون یک سری قوانین و چارچوب‌هایی رو داریم در خانه، در مدرسه، در فضاهای اجتماعی خودمون. اونها برای ما یک سری محدودیت‌ها ایجاد می‌کنن ولی مانع رشد ما نمیشن. ولی در یک جامعه مثل جامعه ایران محدودیت‌ها اونقدر بالا میشه، فضاهای سانسور اونقدر در اوج خودش قرار میگیره که دقیقاً مانع رشد جامعه و افراد اون میشه و نیازهای روانی و نیازهای فرهنگی جامعه رو نادیده میگیره. به این دلیل است که افرادی مثل ساسی مانکن و افرادی که چنین موسیقی هایی رو میدن جریان ساز میشن به دلیل اینکه دقیقاً به شکستن این محدودیت‌ها میرسن، در برابر سانسورها میستن، نیازهای فرهنگی جامعه رو پاسخ میدن و دقیقاً هر اون چیزی رو که در جامعه‌ای که پر از سانسور بوده، ارزش بوده و باورهای اون جامعه رو بوده، همونطور که خودتون هم گفتید و در پیام‌ها هم ما می‌بینیم به مسخره میگیره و اونها رو ملعبه دست خودشون میکنه. خب این یک نیاز فرهنگی جامعه است که روز به روز باید پویاتر باشه و جامعه باید اون رو ببینه. ولی البته من یک نکته رو هم بگم. درسته که ما خب در همین خواننده هم می‌بینیم که موسیقی هایی که معمولاً ایشون انجام میدن در مدت خیلی حالا هفته‌ها و یا ماه‌ها بسیار میتونه جریان ساز باشه، ولی از نظر من خیلی اثرگذاری عمیقی نداره، اثرگذاری کوتاه مدتی داره، به دلیل اینکه درسته که در برابر محدودیت‌ها میایسته، در برابر سانسورها میایسته، ولی از مفاهیم عمیق استفاده نمی‌کنه. چون از مفاهیم عمیق استفاده نمی‌کنه به همون دلیل اثرات عمیقی هم به دنبال نخواهد داشت. شما نگاه بکنید به خواننده‌های گذشته، با اینکه 40 سال 5 سال از تاریخچه اونها میگذره، ولی ما می‌بینیم همچنان برای دهه 80، برای دهه 90 یا برای دهه 70 60 کاملا قابل شنیدن هست، اونها رو همچنان گوش میدن و از اونها پیروی میکنن. ولی افراد این چنین فقط جریان ساز هستن به دلیل اون که به شکستن تابوها میرسن. شکستن تابوها معمولا برای افراد لذت بخش هست، معمولا برای افراد برای مدت کوتاه نیاز به پاسخ‌ها هستند و ما می‌بینیم که این افراد در برابر جمهوری اسلامی قد علم میکنه. چرا؟ به دلیل اینکه اولین قدمی که برمیدارن به تمام ارزش‌ها، باورها و فرهنگی که جمهوری اسلامی تلاش میکنه در سالیان زیادی اونها رو بسازه و در دل جامعه قرار بده. این افراد و یا خود حتی این فرد با یک موسیقی به تمام اونها حمله میکنه و چنین مورد استقبال قرار میگیره و این چنین موفقیتی رو در دل جامعه کسب میکنه. من فکر میکنم که دقیقاً ساسی مانکن در این موسیقی در برابر جمهوری اسلامی ایستاد و هر آن چیزی رو که در این موسیقی شما میبینید که مقابل جمهوری اسلامی فرایندهای ذهنی و جریانات ذهنی و روانی جمهوری اسلامی و به همون دلیل هستش که مردم ایران هم کاملا استقبال میکنن. چرا؟ هر آن چیزی رو که برای ما مردم ایران در مقابل جمهوری اسلامی قرار بگیره برای ما لذت بخش است، برای مدت اثرگذاری داره. ولی همونطور که گفتم اثرگذاری بلند مدتی نمیتونه داشته باشه به دلیل اینکه از مفاهیم عمیق استفاده نمیکنه، ولی چون به نیازهای فرهنگی و نیازهای اجتماعی در کوتاه مدت پاسخ میده میتونه لذت بخش باشه. ولی به نظر میرسه خود جمهوری اسلامی هم هر دفعه یکی از این موزیک ویدیوها میاد بیرون که حالا به گمانم این آخرش احتمالاً سیاسی ترینش بوده در سالهای اخیر، خیلی روشنه که جریان تبلیغاتی رو، قافله رو به شکلی میبازه. اینطور نیست؟ خب ببینید قطعاً بله، من هم با شما کاملا موافق هستم به دلیل اینکه همونطور که گفتم کلمه به کلمه این موسیقی در برابر ارزش‌های جمهوری اسلامی داره مقاومت میکنه، در برابر سانسورهای 40 چند ساله جمهوری اسلامی ایستاده، تمام محدودیت‌ها و جریانات فکری و درونی جمهوری اسلامی رو شکسته. به چه دلیل؟ به دلیل اینکه میبینه که خب جمهوری اسلامی همچنان بر اساس اون قواعد غیر قابل انعطافش، ایستای خودش و خشک و مذهبی خودش پابرجا میمونه و به هیچ عنوان به نیازهای جامعه پاسخی نمیده. ولی این افراد با یک موسیقی میان و به تمام این نیازها برای مدتی پاسخ میدن. خب قطعا افرادی که به نیازهای جامعه پاسخ بدن، نیازهای فرهنگی، اجتماعی، روانی جامعه رو ببینن، قطعا در برابر جمهوری اسلامی قد علم میکنن و ما میبینیم این افراد یکی از دشمنان سرسخت جمهوری اسلامی قرار میگیرن. من زمانی که نقدهای درون جمهوری اسلامی رو در برابر این
خواننده میدیدم از او به عنوان یک خواننده و یا موسیقی مبتذل نام میبردن به دلیل اینکه تمام ارزش‌ها و باورهای جامعه رو به سفره گرفته بود. خب این نشون میده که ارزش‌ها و باورهای جمهوری اسلامی نه تنها برای احساس سیمانکن بلکه برای تعداد بسیار زیادی از افراد جامعه درون جامعه شکسته شده و جامعه نیاز داره که یک سری نیازهای فرهنگی، نیازهای اجتماعی جدید خودش رو ببینه، یک سری باورهای جدیدی، یک سری الگوهای جدیدی رو ببینه که این سری افراد میان و به اون نیازها پاسخ میدن. ممنونم از شما صبا لاله، روان تحلیلگر از ترکیه با ما. تیلر سویفت خواننده زن آمریکایی به عنوان شخصیت سال 2023 مجله تایم انتخاب شده. در 96 سالی که نشریه تایم شخصیت برتر سال رو انتخاب کرده، سویفت اولین هنرمندیه که به تنهایی این عنوان رو به خودش اختصاص داده. این خواننده و ترانه‌سرای 33 ساله به خاطر سبک ترانه‌سرایی، تنوع در موسیقی، بازآفرینی سبک هنری و تأثیرش بر صنعت موسیقی مشهوره. سویفت که ترانه‌سرایی حرفه‌ای رو از 14 سالگی شروع کرده، برنده 11 جایزه گرمی و 1 جایزه امی. سویفت که به خاطر تلاش‌های بشر دوستانش هم مشهوره. مجله تایم دربارش نوشته سویفت به هر کشوری رفته اسم خیابان‌ها به خاطرش تغییر کرده و رونق اقتصادی با خودش به همراه آورده. یکی از استادان دانشگاه گنت در بلژیک یک دوره ادبیات انگلیسی الهام گرفته از تیلر سویفت رو راه اندازی کرده. او ارتباط میان سبک‌ها و تکنیک‌های نویسندگان معروف رو با اشعار این سوپر استار پاپ آمریکایی بررسی می‌کنه. من از تیلور سویفت الهام گرفتم، همونطور که در خیلی مواقع دیگه الهام میگیرم. من سالهاست طرفدار تیلور هستم. بعد از گوش دادن به آخرین آلبومش درباره ارتباط بین کار تیلور و ادبیات فکر کردم. ارتباط بین اشعار تیلور و اشعار سیلویا پلات که قبلا یک بار تدریسش کرده بودم رو بررسی کردم و متوجه شدم که نمیتونم این موضوع رو نادیده بگیرم. میخوام به کلاس بیارمش و با دانشجوهام درباره‌اش صحبت کنم. هر کسی حق داره نظر خودش رو داشته باشه. من در واقع فکر میکنم که ما نیاز به این مکالمات درباره ادبیات داریم. چرا ادبیات اهمیت داره؟ ادبیات خوب چیه؟ از کجا میاد؟ میدونین همه این سالها در واقع فقط تو این دوره از تاریخی که مطرح میشه. بنابراین من فکر میکنم که این واقعا مهمه. همه ادیبان در تاریخ زبان انگلیسی فوق‌العاده هستن. ولی بعیدی که افراد در حال حاضر شعری از قرن دهم رو که به زبان انگلیسی باستان برای سرگرمی نوشته شده انتخاب کنن و من امیدوارم بتونم اونها رو وادار کنم که با مقایسه آهنگ‌ها و اشعار تیلور سویفت به سراغ اون متون برن. من میخوام توجه مردم رو به ادبیات جلب کنم و به شیوهی جدید به ادبیات فکر کنم و اینو بگم که در واقع حتی ادبیات قرنها پیش هم هنوز چیزی برای وارد کردن به مکالمات روزمره ما داره. همکارم راضی دانش اینجا در استودیو با ماست. خب هم سبک موسیقی و هم به خصوص این تور کنسرت اخیری که گذاشته خب همه رو شگفت زده کرده. واقعا چه میگه تایم در مورد او؟ چه ویژگی خاصی داره که اینقدر او رو موفق کرده؟ اول از همه بگم که تصور میکنم نویسنده‌ای که مصاحبه کرده بود در تایم با تیلور سویفت یا زندگی نامه او رو نوشته بود، ساعت‌ها با تیلور سویفت وقت گذرونده بود، بیشتر از همه مجذوب داستان سرایی تیلور شده بود و میگفت قصه زندگی خودش رو و قصه زندگی آدم‌ها رو خیلی راحت و خیلی صمیمانه و صادقانه تعریف میکنه و این نکته‌ای بود که فکر میکنم شاید برای تایم خیلی جالب توجه بود. در کنار این که حالا در سالی که گذشت یکی از بزرگترین تورهاش رو داشت، در 151 اجرا داشت در بیش از 5 قاره جهان. خیلی از کشورها شخصا ازش دعوت کردن که بیاد به اونجا، چون همینطور گفتی رونق اقتصادی خاصی رو که با خودش میبره، اون بیزینس ها و کسب و کارهای کوچیکی رو که در کنار تور خودش در اون کشور و در اون شهر رو اندازی میکنه، واقعا به هیچ وجه قابل چشم پوشی نیست. به خاطر همینه که امسال در کنار رقیبان دیگری که تیلور داشت، از جمله پادشاه بریتانیا، از جمله سم آلتمن، مدیر عامل اوپن ای آی، تیلور تونست این مقام رو بگیره. اما در مورد سبک کارش باید بگم که خودش میگه که من علاقه ندارم که سبک کارم رو یا ژانر موسیقی که کار میکنم رو براش اسمی بگذارم و این رو میذارم به عهده مخاطبان. اما یکی از نکات عمده سبک موسیقی او اینه که تلفیق و ترکیبی هست از چندین ژانر، از جمله
سبک پاپ هست، راک هست، فولک هست و کانتری. شهری که در اون بزرگ شد، نشویل، و خودش به جد میگه که من واقعا سبک کانتری رو در همین نشویل بود که من یاد گرفتم و تا ابد در تمام آثار موسیقی من حتما موندگار هست. خب در کنار این تلفیق سبک‌های موسیقی، یک کار خیلی مهم و خیلی متفاوتی که این سوپر استار طلایی آمریکایی انجام میده اینه که اجراهای خیلی متفاوتی داره و سعی میکنه نه فقط با اون داستان سرایی و با اون لحن روایی خوبی که داره، بلکه اجرا رو و صحنه رو طوری برای مخاطبش فراهم میکنه که اونها هم احساس نکنن که فقط اومدن بیننده یک کنسرت هستن. این در تمام کارهای دیگرش هم این ارتباط گرفتن خاصش با مخاطب نه فقط توی اجرا بلکه در تمامی بخش‌های دیگه هم باهاش همراه هست. مخاطباش رو همیشه فعالانه دعوت میکنه به خونش و سعی میکنه با اونا ارتباط برقرار کنه. به عنوان یک ستاره پاپ جوان واقعا از شبکه‌های اجتماعی و تأثیری که اونها دارن روی مخاطبش غافل نیست. ممنونم از تو همکارم راضیه دانش اینجا در استودیو با ما. امروز اصلا برنامه‌مون تقریبا همش موسیقی بود. تتلو خیلی خوب بود ولی آره، به خصوص جایزه‌ای که در واقع شخصیت سال که الان تایم خانم تیلر سویفت رو معرفی کرد. ممنونم از تو راضیه دانش همکارم اینجا در استودیو با ما. و ممنونم از شما که ما رو در این برنامه 24 همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری از همین موزیک ویدئوی تازه ساسی به پایان میبریم. شاسی بلند دلم میخواد راه که میره به لرز زمین، کاش یه دونه سکسی بیاد 85 باشم. بگو آمین یا رب العالمین، بگو آمین یا رب العالمین. 80 با خیلی لشه دافم دافای قدیم، دو تا باطل خوردیم الان ایشالا امشب بگو نریم. بگو آمین یا رب العالمین، بگو آمین یا رب العالمین. یه دست بزنید واسه خاله لیلا، نگاه کنید لباسش پوشیده است و نیست هیچ جایش پیدا.